الله آن حقیقتی است که هیچ معبود بر حقی جز او نیست که لایق عبادت باشد. زنده پاینده است که تمام امورات عالم را به تنهایی و با دقت انجام می دهد. هرگز به خواب عمیقی فرو نمی رود و حتی چرت او را فرا نمی گیرد. هر آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. هیچ کس نمی تواند نزد او شفاعت کند مگر با اجازه او. آینده و گذشته آنها را می داند. کسی نمی تواند از علم الهی چیزی را فرا بگیرد مگر به اندازه ای که او خواسته باشد. قلمرو پادشاهی او آسمان ها و زمین را در بر گرفته است که حفظ و نگهداری آنها برای او دشوار نیست و الله بلند مرتبه و بزرگتر از تمام مخلوقات است. به نام الله که رحمتش بی نهایت است و آن را به تمام آفریده هایش می رساند. بگو الله یکتای یگانه است. همه مخلوقات محتاج او هستند و الله از همه آنها بی نیاز است. نه فرزندی دارد و نه او فرزند کسی است و برای او هیچگاه شبیه و همتایی نبوده است. به نام الله که رحمتش بی نهایت است و آن را به تمام آفریده هایش می رساند. بگو پناه می برم به پروردگار سپید دم از شر هر آنچه که آفریده است و از شر شب تاریک آنگاه که همه جا را فرا می گیرد. از شر زنان جادوگری که در گره ها می دمند و از شر حسود بدخواه آن زمان که حسودی می کند. به نام الله که رحمتش بی نهایت است و آن را به تمام آفریده هایش می رساند. بگو پناه می برم به صاحب اختیار مردمان، پادشاه و فرمان روای مطلق انسانها، به یگان معبود حقیقی آنها، از شر شیطان وسوسه کر. چون ذکر الله گفته شود باز پس می رود. آن که در دلهای مردم وسوسه می اندازد، خواه از جنس جن باشد یا از انسانها. ما و تمام مخلوقات شب را به صبح رساندیم در حالی که مالک و صاحب اختیارمان الله است. تمامی ستایش ها و تعظیم مخصوص اوست. نیست معبودی به حق مگر الله یگانه که هیچ شریکی ندارد. فرمان روایی و ستایش از آن الله است و او بر هر چیزی تواناست. پروردگارا، من خیر آنچرا که در این روز است و خیر روزهای بعد را از تو می خواهم و پناه می برم به تو از شر هر آنچه در این روز و روزهای بعد وجود دارد. بار الها، از تنبلی و عواقب بد پیری به تو پناه می برم. صاحب اختیارا، از عذاب آتش جهنم و عذاب قبر به تو پناه می برم. الهی، صاحب اختیار من تویی، معبودی غیر از تو نیست که لایق عبادت باشد. مرا تو خلق کردی و من بنده ناچیز تو هستم و تا آنجا که توان داشته باشم بر عهد و پیمان خود وفادار خواهم ماند. از شر اعمالم به تو پناه میبرم. به نعمتی که بر من عطا نموده ای آگاهم و به گناهانم اعتراف میکنم. مرا ببخشای، مرا ببخشای، چرا که جز تو کسی گناهان را نمی بخشد. الهی، مرا در بدنم عافیت ده. بار الها، در گوش و چشمم عافیت ده. الهی، جز تو معبود دیگری وجود ندارد. از کفر و فقر و عذاب قبر به تو پناه می برم. غیر از تو معبود دیگری نیست که لایق عبادت باشد. الله برای من کافی است، زیرا غیر او معبودی نیست که دعاهای ما را بشنود و اجابت کند. تنها بر او توکل می کنم
و او صاحب اختیار عرش بزرگ است. الهی ای یگان دانای عالم که نهان و آشکار برایت یکسان است، ای پدید آورنده آسمان ها و زمین و ای خالق و صاحب اختیار تمام مخلوقات، شهادت می دهم که هیچ معبودی غیر از تو نیست که لایق عبادت باشد. پناه می برم به تو از شر هوای نفسم و از شر شیطان که مرا به عبادت غیر تو وادار کند تا اینکه مشرک شوم، و پناه می برم به تو از اینکه خود مرتکب خطا شوم و یا مسلمانی را به سوی گناه بکشانم. به نام الله که با نام او هیچ چیز در آسمان ها و زمین ضرر نمی رساند و او بی نهایت شنوای داناست. خوشنود و راضیم به اینکه الله خالق و صاحب اختیار من است و اسلام دینم و محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیامبرم است. ای همیشه زنده پاینده، به وسیله رحمتت از تو یاری می خواهم. اموراتم را اصلاح بفرما و مرا به اندازه یک چشم برهم زدن به حال خود وام گذار. ما و تمام جهانیان برای الله شب را به صبح رساندیم که مالک و صاحب اختیار تمام مخلوقات است. الهی از تو خیر امروز را که فتح و پیروزی و نور و برکت و هدایت است خواهانم، و از شر آنچه که امروز و بعد از آن می آید به تو پناه می برم. به شب رسیدیم در حالی که بر سرشت پاک اسلام هستیم. تنها الله معبود بر حق است. به دین پیامبرمان محمد صلی الله علیه و آله و سلم پای بندیم و بر آیین پدرمان ابراهیم علیه السلام هستیم که تنها به سوی حق توجه داشت و تسلیم مطلق الله تعالی بود و هیچگاه برای او شریک قرار نداد. الله پاک و منزه از تمام بدی هاست و من عاجزانه فقط او را ستایش می کنم. هیچ معبود بر حقی جز الله نیست که لایق عبادت باشد. یگانه عالم است که شریکی برای او نیست. پادشاهی مطلق هستی و تمامی ستایش ها از آن اوست و او بر هر چیز تواناست. پناه می برم به سخنان کامل الله از شر تمامی مخلوقاتش. الهی بر پیامبرمان محمد صلی الله علیه و آله و سلم سلام و درود بفرست. الهی مرا ببخش و بیامرز. من از نافرمانیت به سوی اطاعت تو برمی گردم. بار الها در این شامگاه تو را و حمل کنندگان عرشت را و تمامی ملائکت و جمیع مخلوقاتت را گواه می گیرم بر این که تو الله هستی و هیچ معبود دیگری غیر از تو نیست. تو بی همتا و یگانه ای که هیچ شریکی نداری و محمد صلی الله علیه و آله و سلم بنده و فرستاده توست. الهی با عنایت تو روز را به شب رساندیم و به امر تو صبح نمودیم. به خواست تو زنده ایم و به امر تو میمیریم و در نهایت بازگشتمان به سوی توست.